دوستا و اقوام گل سلام. بعد از بسیار یک دوردراز وقفه دوباره در خدمت شما حاضر هستم. در اولین ویدیو که است یک بسیار لایت موضوع را انتخاب کرده بودم که درباره یک نوع فرهنگ آزرگی است. درباره زو بود. شما اگر گوش نکردین میتونین ویدیو رو که گوش کنین. منی ازی که ما اولین تحلیل خور کسته که منی ازی چند ماه اتفاقایی که دزی چند ماه افتاده اولین تحلیل خور کسته. بازم خاطر میخوایم اولین تحلیل ما بسیار ساده باشه که بسیار ریزه موضوع باشه تا که مطلب دوستا کسته خسته نشنه مطلب دینوانی وارم اپ کسته است انشالله طرفی مور پیچیده موضوعات هم کسته موری. خب موضوع ازی کسته چیز است؟ موضوع ازی کسته ما میخوایم از منطقه از خود شروع کنیم. اوتر خود شما تجزیه و تحلیل شما هر روز سوشل میدیا پر است، تیوی کسته پر است، اخبارات پر است. مطلب شما هر طرف بور مردم ها کسته تجزیه تحلیل نه. حتی که مطلب تندور و تاکسی والا هم کسته پریشم کسته تجزیه و تحلیل کسته پیش منه. ما کسته اینجا نقطه و نظری از خود خوره که در نظری از ما برای معاشره آزرہ مفید است. ما از اون نقطه نیاز کسته تو اونم خاطر به نظر از ما شاید این پرسپکتیوی که ما پیشتم شاید کم یونیک باشه دیگه. او مطلب مطابق ذهن از ما شاید مطابق ذهن شما کسته یونیک نباشه و شاید شما حتی قد از ما کسته اختلاف هم کنین که او هم کسته یکی حساب کنین که مقصد از این ویدیو است که اگر یکو مطلب مختلف نظر که ما بس طور کسته یک دروازه بحث رو واسنه بس هم پرسپکتیو انسان کسته مزید واضح میشه، مزید کسته کلیر میشه. خب مقدمه نمونم کسته سیده جمپ میزنی طرف مسئله کسته. خب شما خودشم خبر استین که در نظر از ما مطلب ما گفتم شما خودشم خبر استین که مطلب اینجا سلسله واقع شده که شما خبر استین. ما گو نو گپ نمیزنم، ما خالی اونا تجزیه و تحلیل کنم. خب ما میخوایم کسته دو کلانترین واقعه کسته قدیش کسته کنکشن بدم. یک کلانترین واقعی که واقعا ایریه از مور کسته چینج ورد مطلب میدل ایست که مادر رو گپش میزنی خاورمیانه و ساوت ایشیا آسیای جنوبی که مطلب منیشی بسیار کلان تبدیلی ورد دیگه مغربی آسیا هم کسته منیشی کلان تبدیلی ورد. لیکن مو چر که این دو علاقه کسته منطقه از مو هست مطلب در مردم از مو تعلق شده ما فوکس خور کسته اینجا بنم. او چیز بود او کسته امادوی انگلیسی ها قد از طرف سمندر و اموتر کسته امادوی روسھا کسته از طرف شمال. دیگه این دو قوت که ای دیزی منطقه که اماد شما خودشم خبر استین که از دیلی ازو کسته یک ریزه اونا کسته نه صرف اول خو اینجا کالونایز کرد، لیکن وقتی که اونا واپس برو رفت اونا کسته پس پشت خو ریزه ملکا کسته اینجا ایشت دیگه. و امادو از نام کسته باعثی شکل گرفت و یک ریزه ملکا هم کسته اینجا شد. منی ازو کسته تمام کلان نقصان او اقوام کسته تمام زیاد نقصان کرد. یک از او اقوامی که تبالی خود رست نکده او کسته آزرہ است. شما خودشم خبر استین که انگلیسی از این طرف روسا از اون طرف هم خواست افغانستان بفر زون جور کنه و منی ازی که هم روسا مدد کرد هم انگلیسی مدد کرد. انگلیسی البته زیادتر مدد کرد و مقابل ازو کسته آزرہ را کسته ده اینج کسته اونا دزی مقصد نماده که آزرہ ده مقصد ناد که مطلب بفرزون کنه. لیکن خودشم خبرن که آزرہ منطقه همیشه خود مختار و دی استوریش متهم شم خبرن ما خاطر زو ریپیټم که ما میخوام دو آخر شم قچم چیزا کنم که یو واقعی که دوزو زمان شده قد زو آخری که د زیرو زمان شه این دنیا د ترانزیشن استیج است نه مودر عمر میگی دیگه. به نظر از من یه اردو واقع علمی قضیه چیز است. ما از خاطر واقع کسته ریپیټ کنم شاید برای دوستا کستم بورینگ باشه، لیکن ما شما میخوایم که شما کم حوصله کنیم. ما یه اردو واقع قدیش کسته کنکشن میدم و ضرورت از مقدمه از خاطر از میشه که اهمیت واقعی که د زیرو زمان شه مو کسته بفهمی که مو سیچویشنی که مطلب د دوری عبدالرحمن بلی مردم مشود اون مو سیچویشن فعلا دوباره ماده و زمزو خاطر و جیش ما خاطر زو تاریخ ریپیټنم تا که مطلب مو بفهمی کرد که درو چیکار میشه مو باید چیکار کنی. اصل موضوعی منطقی نتیجه که ما میخوایم بگیریم اون است که مو د عنوان یک قوم کسته چیکار میتونه کنی و اگر قوم متحد نیه مو د عنوان اندیویژوال د عنوان افراد د عنوان یک فرد مو کسته چیکار میتونه رول از مو چیز است دمزی سیچویشن. خب دوستا کسته متر که شما خبر استین منیزی کسته
او قومی که است تمام زیاد نقصان بالکد او که است آزرہ است. شما خودشم خبر هستین که 60 و چند فیصدی سرزمین شم از دست رفت، 60 و چند فیصدی انسانی آبادیش هم که است از بین که است رفت و تا امروز آزرہ که است قطع که است راست نتنیستہ. لیکن دیگه یک خو آزرہ دوم کلانترین نقصانی که او مردم کد او که است اقوام ترک بود. ما یک قوم نمیگم، اقوام ترک بود. خودمون چون خبرین که یک کلان حصه سرزمینای ترکار که است روس که است غصب کد، روسھا که است گرفت. خالق چندان ملکایش که است آزاد شده. خودتون خبر هستین که قزاقستان است، کرغیزستان است، ازبکستان است، ترکمنستان است. خو اینا خیلی چندان ملک است. عالم که است یک کلان ترین حصه روس از لحاظ سرزمینی که است سرزمینی ترک است که مثلا تا ھنوز که است حصه روس است. و ایرم شما خبر هستین که یک کلان حصه آبادی ترکا که مثلا که است دمنی چیزا بود، دمنی اوکراینی امروزی بود زمان روس که است و آبادی از نک است بالکل از بین که است رفتن. شما خود چه خواهد امروز نه کرایمیایی که ندارو گپش میزنه خو مطلب اکثریت آبادیش ترکی بوده دیگه. خود تو خونو مردم که است از بین رفتن یا مطلب که است شما در طرفی امروز او علاقه که اوکراین و روس مریش جنگ نخ یک کلان حصه ترکیه آبادی هم داشته، اینا تمام شکست از بین رفتن. خب به هر حال دیگه مطلب یک آزرہ که مطلب یک حصه اقوام فامیلی ترک است. آزرہ هم که است از بین که است رفت، لیکن فول توتال از بین نرفت، لیکن سرزمینش رفت، لیکن باقی اقوام ترک هم که است اموتر دیگه امزو خاطر است تمام کلانترین نقصان قومایی که مطلب رایز روس و رایز برطانیہ که است که شد امادوز نادزی منطقه ترکا که است تمام کلانترین نقصان بالکد. از او بعد که است ایرانیا کلان نقصان که است بالکد، یعنی سرزمین شکست شرنگ که سرزمین شکست ریزه شد بسیار که است و لیکن تمام بنفیشری ازی که شد. شما خود چون خبرین یک کلانترین بنفیشری ازی که است عربا است. شما و ما یک گپ دیگه منج بگم مطلب ترکانه صرف و اقوام شی مطلب خلافت عثمانی د عنوان یک کلانترین خلافت مسلمانه که است خلافت ترکی بود دیگه. خلافت ترکا که مطلب تقریبا بلی سورسی حساب کنو که لیدرشپ اسلامی دنیا که است دگیری ترکا بود او که است از بین رفت دیگه. خلافت عثمانی که است از بین توتال رفت دیگه. او که است شرنگ کدریزه شد در یک ملکی د عنوان ترکیه که است امروز من دیگه. امزو خاطر که است ترکا از هر لحاظ که متوقعنی کلانترین عروج اروپایی قدرتای اروپایی خاص طور پر کالونیل پاورز که نمونه چیز آمادن از تمام کلانترین شکست ترکا بودن که باز خوب ما نمیخوام که است پیشگاهی جمع دیم، چرا که ما میخوایم بگم که خود چیکار شده از بچه و ورقت واقعات امروز که است کانکت کنم. خب دیومنه خب از تمام کلانترین بنفیشریزی که است عربا بود. شما خودتون خبر هستین که از دیلی خلافت عثمانی که است یک بلوک عربی ملکا که است در وجود آمد. شما نمایش خبر هستین دیگه، سوریه و لبنان و فلسطین و عراق و چیزا که است عربستان و متحده عرب امارات و عمان و قطر و دیگه اینا که است تمامیش که است بخشی خلافت عثمانی بود دیگه. اینا خودشم خبر این ملکامات و از بعد تیل که است در این جماعت و عربا که است یک دولتی دمانه عربا آمد، یک ریل پیلی که آمد که امروز ریزه ملکای عربا که آبادی ندارن. شما میگن مثل قطر وری، مثل متحده عرب امارات وری، ریزه ملکا که است مایکرو کنتریز که است مو بگی یک ملکک اگر مو بگی دازرگی که است اونا تو اونا چقدر کټ رولا که است امروز خاطر پیسې تیل گیس که است دان. شما وش منن که مطلب رول از نامنی افریقا شما د جنگای افریقا که میالی که درو منش موشه مثل که د سودان مثلا یک چیزیش که است مثال است یا دیگه ملکارم که است شما میگن من یک بلوک ملکای افریقایی که جنگ و فساد و جدار است دیگه ای ملکگای چیزا که است گلف استیت اونا که است منش مداخلت نه خودون چه آبادی خنه داره لیکن پیسیش باز اونم تر منی عربی ملکای دیگه مثل شما میگن مثل که منی یمن است اونا که است درو مداخلت نه و علاوه که است شما میگن که منی افغانستان چه خاص کټ رول داره. د عنوان مثال که است تازه رول شي که است که پاکستان که است که میخواست یک خلافی
زی طالبان که من افغانستان که که اکشن بگیرن. شما وش کردن که قطر که دم راج کرد و پاکستانی که شکایت چم که یاره قطر که دینوانی زی خمای که ما منجگری مونم مرشیم لیکن او که بیسیکلی که طرفداری زی افغانار که مونه. و شما را وش کردن که مثلا دزی دوران افغانا که چی قص کلو د زبانی پشتونم د زبانی اردو د زبانی عربی انگلیسی که است علی عربی ما میخوایم ولی که است علیه توتال ویدیو کن. پس رولای از عربی ملکا مطلب چقدر زیاد است اینفلوئنس از او کسته چقدر د منطقه از مو کسته زیاد شده. خب به هر حال دیگه کلانترین بینیفیشریش اونایی که فایده بلکه دونا کسته عربا بود و بعد از عربا کسته اینجی کسته او افغانا بود. شما خودشم خبر استین که جور شده افغانستان د عنوان یک استیت کسته اوناری موقدت که اونا کسته مردمای دیگه مردمار کسته چیکار کنه مطلب منیزی دیگه اقوام خود نقصان بال کرد دیگه نقص کلو نقصان بال نکرد دیگه نستام کلانترین نقصان کسته آزرہ بال سرزمینای آزرہ کسته غصب شد آبادی آزرہ کسته چیزه شد دیگه وجودی افغانستان کسته برای افغانا هم از لحاظ سیاسی کسته هم از لحاظ اقتصادی کسته هم از هر لحاظ کسته مطلب اونار کسته بسیار طاقتور کرد. لیکن در مقابل از او شکل گرفتوی پاکستان کسته آزاد شدوی پاکستان کسته از افغانستان که هم کلانترین زو کدم کلان بینیفیشریش کسته افغان بود. دیگه امروز کسته شما میگن نه صرف منی پاکستان منی فوج پاکستان کسته کلان حصیش کسته افغان است. دیگه منی فرانتیر کور کسته خود توتالی کسته شما کسته افغان که اردوش کسته آرمیم کسته یک فدرال اداره است. اف سی ام کسته یک فدرال اداره است کسته از حکومت مرکزی است. خو که ال صوبایی حکومت منی کی پی کی کسته خود توتالی کسته دیگه افغان است. بس بلوچستان هم کسته منی یک کلان چیزش اینفلوئنس است. خالص منی 4 صوبه پاکستان کسته دیگه شما تو منین کسته سند استام کلانترین شهرش کراچی استام کلانترین آبادی افغان کسته یعنی کلانترین شهر کی افغانام گمو کلانترین شهر از مو کسته کراچیه دیگه خودونشم توکن چرک از لحاظ آبادی استام کلان آبادیش کسته اونجا زیاده. خود تو توک منی سندم تو نی منی بلوچستانم تو نی منی کی پی کیم تو نی منی خودی پنجاب کسته پنجابی کسته جخشوش بدرشته از بست کی آبادی افغانا کسته اسلام آباد راولپنډیرم کسته افغانا کسته درو منیش کسته دامینیت نه دیگه شما توکن دیگه تمام کلانترین بینیفیشری وجود امادوی چیزا کسته پاکستان کسته افغان بود و افغانای که همیشه کسته د نوردن ایریاز کسته د بلی کوا کسته د گرمیا اونجا میشست بس د یخیا کسته میماد د تا کسته برای کار برای مزدوری کسته امروز کسته اونا تقریبا حکومت نه حاکمیتی نه صرف اقتصاد چی توتال دگیرش است فوج چی کسته توتال دگیرش است چیزا کسته دگیرشی مثلا بزمزو خاطر وجود امادوی پاکستان شکل گرفتوشم کسته از مردم گوی پنجابی رو میزنه لیکن استام کلانترین بینیفیشریش کسته افغان است. دیگه اینال مستن کسته یک افغان عربا اینا کسته کلانترین بینیفیشریش بود. مطلب پنجابی هم است لیکن یه هم حقیقت است که مطلب پنجاب کسته دو تقسیم شدن و پنجابی کسته اینال فر مثال د عنوان مثال یک کلان حسیش چر د بنیادی مذهب شده دیگه ال سیکا کسته از غول که پنجابی هستن پنجابی نسل هستن اونا قد پنجابی مسلمان کسته نمیتونن کسته جایکی کنه مثل که افغانا اردو طرف مذهب شیعه کسته زبان چک طرف است نسل بس خو امروز کسته شما میگن که اگر او وزن پنجابی که یک جایکی موجود او کسته او غور کانتر بیلنس میتونست چرکی همیشه شما تاریخی تو طور پر تو نظام دو انگلیس کسته پیش کسته شما اونج خبر هستن که اینجی بله پشاور و پنجاب و این طرف کسته تحدی قندار کسته سندیا چیزی کسته پنجابی هی حکومت میکرد دیگه این سیکا کسته از یک لحاظ کسته کلان حکومت از نکسته ده اینجی بود. پس او د بنیادی مذهب کسته او پنجابی کسته اونجا میدش ده دیگه همزو خاطر پنجابی بینیفیشری است لیکن او قدر کلان بینیفیشری که مطلب افغان است او کسته نیست. خب ما باقیش شما کسته خودون چون سرشم خلاص میشه دیگه ما صرف میخواستم یک مقدمه برایشون بدم که امادوی انگلیس کسته کالونایزیشنی که دزی ایریا کی کدن از تمام کلانترین نقصانش کسته ترکا بال کدن ایرانیا بال کدن آزرہ است تمام شی چرکی امروز ایرانیا کسته دوباره سری قوت خماده سر طاقت کسته آمادن
دیگه امروز که شما میگن که ترکا که است در او قدرت خوره که است دوباره ریکلیم منه شما که است رولی ترکیه میگن و از لحاظ اقتصادی شما سنترال ایشین ملکارم که است شما میگن قزاقستان هم که است شما د پیش چیم شما است که در عنوان یک قدرت اقتصادی که است در او خود خود ریسرجنس شما دوباره که است خود خود در او که است پیدا منه. پس لیکن شما که است افغانار که است شما که میگن در او دمنی کرایسیس است وجهی که مطلب افغان منی کرایسیس است چرا که افغانایی که دمنی پاکستان است اونا خوش است چرا که اونا که است کلانترین بینیفیشریش است اگر اینا توتالی خالص حکومتی پشتون یک کټه پشتونستان بود حالت افغانا که است بسیار بسیار که است خراب بود و افغانا که است منی که است سم نه ماده میشه که است شما وشنه که سم نه دی عالم که بس بی باونډری کې نه درو گپ شمیز نه درو که است خویال اگر پاکستان که است اگر پنجابی ای خطر برایش نمو بود که مطلب که است افغان خالدی دامننت دیگه اگر مثلا اینا پاکستان خود قراری میتونه چرا که نام مو ډیورنډای قبول نداره پس مگه یک فرضی لاین است بس پاکستان هم گه فرضی لاین است خو مو میتونی لاین رکست بوبری کش کنی دیگه مطلب منیزی که است قندارم شامل کنی منیزی مطلب مشرقی سی پر افغانستان رکست مو کست منیزی که است شامل کنی یعنی علاقه که افغان نشینسته مو ټوټل بیر منی سی پاکستان کنی بس اور اگر از خاطر زو درونه مونه یتنی که نموشه یا پاکستان نمیتونه فول قراری میتونه چرا که برای پاکستان خالی قبایلی خیله کنه خالی خودم زی افغانار که لکنه اونا کست تمام مشرقی سی افغانستان تمام دیسپایش کست جمع خالی خودم قبایلی اوغوی پاکستان کسته نه خودی خالی سیندیا و بلوچار کسته خالی فوج خدرین خالی نار توش کنه فوج خالی پس پوش سپورت کنه این تمام از نار کسته دیسپایش کسته جمع نه اون موقع کسته مرز خود قراری اکسپند میتونه بس او بس او لیکن مسئله طرفه که اونجی بینیفیشری زوست هم کلانترین مزیدم کسته افغان میشه و منیزی کسته پنجابی کسته بسیار ضعیف میشه سیندیا کسته مزید ضعیف میشه کسته اردو سپیکینگ مزید ضعیف میشه بزمزو خاطر اونا کسته نمیخواه کسته کی ای چیزا کنم بس خودون چم خبر استن که در موجوده پاکستان مثلا پنجابی کانتر بیلنس مونه و یک حکومتی پاکستان را کسته یک متوازن شکل کسته برش میده اگر ټوټل د ګیره ونه بوره اونمو حالات که دمنی افغانستان است اونمو حالات کسته دمنی پاکستان و یعنی مثلا تو پاکستان را کسته افغانستان دویم کسته جور منی پس مطلب اونو خطرات است اگر نه مطلب بارډر پر حقدو برای پاکستان کسته در نظر از ما کسته هیچ مسئله کسته نیست. خب مو کسته مای کسته دوری جدید کسته همونطور که ما قدشم گفتم ایرانیا کسته درو قوت خوره دوباره کسته ریگین منه درو ریپوزیشن کسته درو چه زمان منیزی کامیابی میشه درو ترکا کسته دمنیزی کدن و دمنی مشرقی چیزا کسته منی مغربی آسیا کسته شما خورنا گفتم که ما ذکرش نمونم لیکن یک مختصر ذکرش خالی از مزنی است شموشن که مطلب چین هم امروز کسته یک قدرت جهانی جوشته قوت کسته ریگین کسته منیش کده یعنی منی آسیایی ملکام کسته دیگه آسیایی ملکام کسته قوت خور کسته کده مطلب مرکزی اقتصادی دنیا کسته ایتیم کسته د مغربی آسیا است آسیای مغربی یا مغرب آسیا کسته بهرحال وست ایشیا کسته د زبان فارسی کسته درو د زبان از کسته سم نمیاد خب بهرحال دیگه اینالی مطلب اینجی فاست فورورد کسته د دورز مو امروز کسته اونمو حالاتی که مطلب یک زمان اینجی انگریز آماده بود و اینج کسته روسی آماده که می قدر کتا چینج شد که بعضی اقوام توتالی قوتای خورز دست دادن بعضی اقوامی که مغلوب بدن اونا کسته سر طاقت مدن بینیفیشری کسته شدن یالی کسته دوباره کسته مطلب که مطلب معاورش مشاره کردم که ایران ریسرجنس ایران است ریسرجنسی چین است ریسرجنسی ترک ممالک کسته منیزی است دیگه اینالی منیزی کسته یک چیزی دیگم آماده ایخ مطلب یک حصه پیکچر است لیکن از او قدم کٹا مسئله است که اگر شما مثلا یگو 15 سال 20 سال یا 25 سال پیش را اگر شما توغم کردین یا 30 سال پیش را کسته توغم کردین یک کٹا گبی که مثلا دمنی این پورا منطقه از مرکز اذهان مردم کسته مسحور کردد ما سحر کدت شیره مثلا کسته جادو کدت مردما کسته از بیاند ازو کسته سوچ کردن نمیتونست که منی ازو اذهان مردمای د جنوبی آسیا است اونا هم بود مردمایی که د خاورمیانه هست اون مردم هم کسته بود یعنی هر جایی که مثلا مسلمان ملک بود
و او تفکر چیز بود، تفکرش بود که یار اسلام که است در عنوان یک دین که است اونا میتونه مسلمانا را که است متحد کنه. اموتر که مثلا یورپی یونین که است جوړ شده، اموتر که یونایتد استیتس که است جوړ شده، اموتر که سوویت یونین که است جوړ شده، اموتر که است یک طاقت مسلمانا که است هنجم که است جوړ میشه و اسکالرزی علمای دینی مسلمانا که است این چیز را مان کردند و مردمایی که در کالج یونیورسیتی که خواندند، مردمایی که جدید تعلیم حاصل کردند، اونا هم که است تایزی که است محصور شده، اینا هم که است از اینا بسیار متاثر میشه. بزمزو خاطر مومنگرنی که در این منطقه از مو که است اینجی که است یک بیداری اسلامی که است، یک تحریک که است شروع میشه، هم منی سنیا که است، هم منی وهابیا که است، هم منی شیعه که است، مطلب منی طبقات، تمام طبقات شما اوش کردن که است، تمامی از نکست این چیز را خواهش میکرد دیگه. این چیز که است دامیننت بود، منی پاکستان که است دامیننت، منی افغانستان بود، منی ایران بود، منی عربی ملکام که است، منی ازی که است بود که اونا که است در مقابل قوم پرستا که است اینا ایستاده بود. این اسلامی قوت، اسلامی نظریه که است منی تمام اقوام چیزا که است در مقابل قوم پرستا بود و قوم پرستار که است منی ازی که است زیر میکرد دیگه. یعنی شما بیل ما که است مثالی پاکستان را چر که ما برایشم زیاد زده بودم یالم که است شما که است در او بگم حال شما تو که اگر شما کو 25 سال پیش متریال زر که است یا 30 سال پیش شما متریال زر که است در منی پاکستان که است می خواندین، یک بلوک مجله ها که است منی بود، یک بلوک اخبار عام اخبارات که شما که است منیش می خواندین، منی که است بسیاری نظریه که است منی تکرار میشد که یار مو که است موری که است کاشغر را میگیری، یعنی حصه چین را میگیری، مو پر سنترال ایشیا را میگیری، مو افغانستان میگیری، پر سنترال ایشیا را میگیری، باز مو که است اینجا غزوه هند میشه، مو که است هندوستان که است شکست میدی دیگه که است این بسیار کټ است اینجا که باز دادم بسیار کټ نظریه که است دادم و مردما اینی که مطلب خالی نظریه بود، مردما واقعا از دل و جان که است این نظریه که است قبول داشتن و برایش که است کار میکردن چیزا که است دیگه. مزو خاطر که است تو مسلسل این خیالات و این نظریات کتاب لکای میشد، مجله مقاله همیشه که است این چیز که است سپیش چیم تو منی عام ساده اخبارات، ساده مجله ها که است منی چیز که است منی زی کافی که است منیش دامینیت بود. لیکن امروز اگر تو بیشنی پاکستانی که است گوش کنی، اهل فکر شرکت گوش کنی، اهل اونایی که حل اونایی که مطلب فیصله ساز آدمایشی که است کارآمد آدمایشی واقعا که است که اونار که است بیشنی گوش کنی، چرا که مطلب پاکستان خود تمزی بنیاد که است در وجود آمده نه که اونا خودم چون خبرن که بگونای که مطالعه پاکستان هاده تمامیش میگفت که که است یک فلاحی اسلامی ریاست جور میشه، یک ملکی برای مسلمانا که است جور میشه. خب از لحاظ فلاحی ملک که است دیگه امروز که است شما که است میگرین که اگر شما بجلی ندارین، شما که است گیس ندارین، شما که است پراپر که است آو که است مردمان نداره، او هوا که است آلوده است، هیلث سکتر که است تقریبا سرکاری لیول که است هیلث سکتر که است تقریبا بسیار که است ضعیف شده، تعلیمی میدان که است شما که است تو منین سرمایه کاری مردم تو منین گرانی که است منیش که است زیاد. خب فلاحی اداره خونیه نه، مطلب فلاحی ملکی د زو سنس که است نمانده دیگه، مطلب یعنی یک ملکی که مثلا که است تقریبا 80 ساله میشه خب میچوره دیگه، باید دزی منی 70 80 سال خود باید گوج میرسندی دیگه گوچ از خود شو مکدی لیکن مو تو منی که دیکلاین امزو خاله بس دیگه که است و هم گفتی ملک که است برای مسلمانه. خو امروز شما میگن مهاجر بدر کدو گرفتو، مهاجر بدر کدو، شناخت کارت کنسل کدو، پاسپورت چیز کدو، خو تمام از نر که است شما که است میگرنی نه تمام علامات چیز است که مطلب اون نظریه را پرکتیکلی اینا که است از دست خود دادن، از او که است مایوس شدن. و دوم که است شما درو میگن مردم درو گفت یار مو از این پیش که است نامای مزایلای که است که مو جور کرده بودی، مو که است نامی عبدالی میشتی، غزنوی میشتی که است نامای زو مسلمانایی که از خودی هندوستان نبودن، اونا که است از منی افغانستان از منی سنترال ایشیا که است بال شدن، آمادن که است رفتن که است چیزا کنن قبضه کردن ولی هندوستان که است. لیکن امروز که است شما میگن اونا میگن مو نامار که است نمیلی، چرا کو نامه که است نامای لوکل نیست، اون نامه که است بیشک نامای مسلمان است لیکن نامای لوکل نیست، یا نامای خود که است فتح میله تو نامه که است درو که است چنج شد. این مطلب یک
چنجی پرسپکتیوی کلان را کست در آبری شما کست نشون میده. و دیوم کست شما وش کردین باقی اسلامی چیزارم کست یه خوشود از منی پاکستان آلمانی عربی هم کست شما وش کردین یک بلوک امزو علا برو برد بدر شد نام اسلامی برادرهود کست یا اخوان المسلمین کست شما وش منین دیگه امروز تو قانونا تمامیش کست حصه ملک از خودون خور کست میخوای هر کدام شما یار موز خود کست یک ملک داشته شما کست منی ملکای مسلمانی دیگه کست منیش کست مداخلت نمونی حتی امو شدت پسندترین دهشتگردترین اداره شرکت امروز شما دبنی سوریه کست میگرین چطور کست رفتارش بدلیشته اوناخ عالمی چیزر خواو میگرید که ما برای پوری مسلمانان داره و چیزانی لیکن امروز تو خود ده حدی چیزا کسته اشتن ده حدی سوریه خود محدودش ده وقت مغربی ملکا کسته چطور کسته همکاری منه امتر کسته شما طالبان کسته وش کردن اونام کسته گفت مو کسته اسلامی دیگه مو پوری جایر کسته میگری خلافت ور خوش میگرید لیکن نه خود امروز کسته ده حدی افغانستان کسته خود محدود نه دیگه شما ایران هم کسته وش کردن که وش کردن گفت نه غربی نه شرقی جمهوری اسلامی کسته امروز کلانترین دیبیت کلانترین بحث منیز وسته که مو کسته طرف روس باشی یا کسته طرف چین باشی باز مردمایش کسته سرزنش کدری که میگه یار تو روس ستیز نباشو تو چین ستیز کسته نباشو تو کو مثلا تمامیز نه کسته در او طرف نشنالیزم مورا طالبان کسته طرف نشنالیزمی افغانی کسته مورا پاکستان کسته طرف نشنالیزمی بومی از خود کسته مورا ایرانیا کسته طرف نشنالیزمی ایرانی از خود کسته مورا دیگه نال مثلا عربا هر کدام کسته طرف نشنالیزمی از خودون کسته مورا تمام ملکای از خودون کسته شناخت از خود کسته دیگه ای کسته اون مقدر کلان تبدیلی است اون مقدر کلان چینج است اون مقدر که مطلب اینچ کسته روسھا کی آمادت اینچ کسته برطانیہ آمادت اموتر کی اونا اونجا ماد یک نو بادراکت نو چیزا کسته تبدیل شد اینجا کسته ای ریسرجنسی نشنالیزمی نو نشنالیزمی که در او برو بدرم شه و شکستی اسلامی نظریه‌ای که مطلب بیاندی نشنال باوندریز بود بیاندی قومیتا کسته بود بیاندی شناخت قومی که اونا کسته برو بدرم شد اون نظریه اسلامی هم کسته شکست خورده دیگه مزو خاطر کستم این ریسرجنسی نشنالیزم که دمانیزی ھائے منی ازی ریسرجنس کسته بعضی اقوام نقصان منه بعضی اقوام کسته فایده نه هر قومی که اونا کسته خودون خور کسته بردت مطلب کسته از منی باردر قوم کسته برو بدر کد خود خور کسته پهلاو کده در لیولی چیزه کسته در لیولی دنیا والا کسته در سوچ مکد یا در ریجنل لیول کسته اونا سوچ مکد اونا چر کی مردمای خور کسته برین واش کدن for a long time کسته جوانای خور کسته اذهان شر کسته بردن طرفی شدت پسندی کسته دجایزی که مطلب جوانای خور کسته مردم خور کسته اذهان از نار کسته طرف حقیقت پسند بود دنیا را متر کسته متر بینگر نه اگر اونا متر کسته دنیا کسته متر بینگر نه باز اونا کسته پای قد پای دنیا کسته اونا گشته میتونست شما کسته خودون چموش منین که امروز که مثلا اگر شما میگن چین است یک طرف امریکا است در تو چین کسته در لحاظ اقتصادی زور میشه از لحاظ تکنولوژی کسته در زور میشه از لحاظ فوجی هم کسته در زور میشه در میدان دیپلماسی چرا پیسه داره دیگه فوجی در طاقت داره چیزا که داشتی بس تو میتونی دیگه بس تو کن گبی کسر کسته گوش نم از دل خود کسته پالیسی کسته جور منه خونا د بنیادی چیز ما چرک اونا منی مردم کسته اینوست کردن اونا منی مردم کسته دیگه مزو خاطر کسته عربا باوجود که قص پیسه داشتن باوجود که پیسه داشتن تا امروز تو کنو د جایزی که اونا کسته بیزنه برای مردم از خود کسته چیزا کنه اونا کسته چکارن گای د زی ملک چنگاو شو گای د زو ملک چنگاو شو پیسه خدای انجزایک پیسه خدای انجزایک کو اخر کسته امریکا مایزینچ کسته از پیش خوب کلان اماونت پیسه گرفته کسته مور تو خود خور سکیوریتیز خود خور دادن نمیتونه لیکن دیگه جایرم کسته مردمای دیگه جایرم کسته امن امان از نار کسته خراب من زندگی دیگه مردم رم کسته منیش تبانه یعنی صرف پیسه شی توانایی شی اذهان شی برای منفی چیزا کسته مور ای کسته بسیار کلان درس است برای چیزا کسته دیگه اموتر که مطلب اینجی انگریزا آماده بود یک زمان برطانیہ آمد و زمان کسته روس آمد اگر مردم از مو کسته خبر بود من بلیم نمونم لیکن و چرا که منی کوهستان بودن دیگه بیچارگو تعلیم نداشتن از دنیا کسته کٹ دادن وقتی که مطلب خلافت عثمانی که مطلب یک کټه امپایر بود او دیگه خود برابر نتنیست و شکست و رست تمام چیز از پیش رفتی قص کلان ترکی ریاستایی که بود اونا کست تمام روز حرب کده رفت
دیگه شما اوش کردن که قدر ایران را کسته پارا پارا کردن گرفتن، هندوستان که قصد کٹا بود گرفت، چین که قصد خو آزرہ من ایش چیز است دیگه. آزرہ بیچاره من یک ریزه کوهستانی بود، خو خامخا من ایزو کسته تباہ و برباد شد. امروز هم کسته اونمو سیچویشن دیگه. مزه خاطری مقصد از این ویدیو هسته که مثلا ما تجزیه تحلیل کردم که او اقوامی که مردم خور کسته منی او تا نظریه اخته کردن که او رو کسته از منی اصل مسائلی روز چی کسته، اصل مسائلی چیزیش کسته مردمای خود جوانایش رو ازهان شد کسته برینواش منه اونار کسته ده او مسائل اختنه که او وقت از نار، توانایی از ناره، چیزی از ناره، ٹیلنٹ از نار کسته مو بر طرف چیز کسته، طرف مردآباد یا زندآباد کسته مثلا بلی از او مسائل کسته تو مو بری که نو تو حل میتنی، تو حل نمیتنی دیگه. مسائلی تو وقتی که تو مسائل خانی حل نمیتنی، تو عالمی مسائل چطور حل نی، تو ریجنال مسائل تو چطور حل منی. لیکن وقتی اگر تو یک نظریه داشته باشی که او بلیو کنه که یار ما کسته میتونه این نظریه از مو کسته عالمی نظریه است، مو میتونه پورا عالم رو کسته بریش بگیری. وقتی که تو خانه خورد سنبال نمیتنی، وقتی که تو محله خورد سنبال نمیتنی، وقتی تو مردمی گرد برد خورد تو لید نمیتنی، یک ریز مسائل تو میگه مسائل دنیا رو حل تو خو مطلبی خود خو بازی دو دیگه، یک تایپی برین واش کدو. چینایا از این چیز دور بدن، خود خور بروست کردن. ایرانیا کسته بسیار کسته منیزی کسته غفلت کردن، تب شیر امروز خوردن، وش کردن بلیش کسته 12 روز که جنگ شد منیزیش طور تب خوردن. دمانی تمام جنرالایش کسته رفتن، لیدرشپ شکست از غول کسته، کلانیسی شکست از بین رفتن، دیگه وسایل شکست بین رفتن. شما وش کردن ده سرخ که خورد امروز کسته اونا دوباره د ذهن چماده او دوباره طرف نشنالیزم خماده مو کسته جوانای خر کسته درو ټیلنج کسته درو چیزم کدی. اگر چی ټوټلم بازم د سر پورا نه خورده، پورا دیاچ نه منده، لیکن بازم کسته چیزا کسته دیگه. شما خود چه اندازه دین که اگر اینا کسته نظریه نشنالیزم از خود خور کسته می داشتن مطلب کسته علی سوویت یونین که میده شد. ما طب خالی یک مثال بدم برای اینکه که ما نمیخوایم آف تاپیک برم، ما خالیش میخوایم شما یک مثال بدم که اگر اینا مطلب کسته او صرف نظریه از برینواش نشده توی نظریه اسلامی خو وقتی که سوویت یونین میده شد شما اندازه دین که از منی جو چرکی او که میده شد از لحاظ اقتصادی چرکی غریب بود دیگه. امزو خاطر کسته مردمایشی حاضر بودن قد کم تنخواه کار کنن. از دیل زو چقدر کلو ساینسدان بود، چقدر کلو دکتر بودن، چقدر کلو انجینیر بودن، چقدر کلو مردمایی که تکنیکل مردما بودن دیگه. توخ کنو هر قومی که اونا رو ابزورب کرد، اون مردما رو آورد منی ملک رو ابزورب کرد، اونا از لحاظ یک صنعتی انقلاب کسته منی. توخ منی زو کسته از تمام کلان بینفیشریش کی شد، از تمام کلان بینفیشری زو کسته اسرائیل شد، از تمام کلان دیگه بینفیشریش کسته امریکا شدن، دیگه کسته منی زو کسته جرمنی شدن، مردمایی که آمادن اونچ کسته کار کردن دیگه. ایرانیا کسته ایره ابزار نتنیست، اموتر کسته پاکستانیا اینار نتنیست. آلی شما خودون چه مندازه دین که او روسا اون مردمایی که منی سوویت یونین خالی روس نبود دیگه، روسی و یوکراینیان و لهستانیا و دیگه مردمایش کسته. آلی اگر اونا که میماد او پروفسورای های کلیبریتد پروفسورا اگر شما اندازه دین، اگر پاکستان اونا رو ابزار میکرد به جای از پروفسورایی که اوغو و بلوچ و سندی و اردو سپیکینگ و پنجابی و حتی که منیش حاضرم دیگه، آلی د جای از پروفسورا کسته اونار که میورد خو اگر مثلا کسته دا دنیشی از پاکستانی بود، اگر 5 دنیش هم اونار میورد تو کوالیتی ایژوکیشن تو هم کده کجام رفت. اگر او انجینیرار کسته اینا انجی میورد از لحاظ دفاعی اینا چه قضا مضبوط میشد، از لحاظ صنعتی اینا چه قضا میشد دیگه. تو کنه اونا اگر میورد روسار کسته پروفشنال آدمایش اینار کسته از سوویت یونین اینار اگر اینج منی ملک خاص خود خو جای میداد، اینار کسته وسایل میداشت، جای کار برش پیدا میکرد، تنخواه برش میداد، یقین کو بسیار کلان امروز فایدهش بالم کرد. حال اگر ایرانی اگر اونار میورد یقین که امروز اونا کسته ضرورت نبود که بور برای یک دنه ریزه جاز کسته گای طرف چین دراز کنه، گای طرف روس کسته دراز کنه. امروز اونا گای جاز ماز کسته برای کسته جور کرده بود. چرا خودون چه تیم کرد، خودونش نتنیست دیگه خودون جور نتنیست، چرا که وسط کلان پیچیده چیزیش کسته دیگه. اینا کسته میتنیست جور کنه، چرا که روسا کسته ای صنعتر داشت، صنعتار کسته بریش کسته داشت. امروز کسته اونا هم ارنگ هتیار میخواست بگن امی چیزایی که اینا امسالات سر خورده از خاطر جون که اینا کسته دا 15 سال پیش کسته اینا کسته 20 سال شه پیش کسته نار تمامش کسته جور میتنیست
دیگه امزو خاطر توخ کو و اموتر کست جوانای خرم کست یک کلان حسی طاقت و چیزی جوانای از نکست دبنی شعار دو کست منی چیزا کست مور ما مطلب تنقید نمونم مذهب بسیار فایده مند چیز است لیکن شرطی است که تو قچ مردم برینواش نکنی تو مردم کست چیزا کنیم تو مردم شاید از قبل ما کست تربای که یار ما خلاف مذهب نه ما خلاف مذهب نیستم مقصدی قبل ما است که اقوام باید بفهمه یار که مطلب تو چیز کسته میتونه تو رو باعث نقصان و تاوان توشونه چیز میتونه کسته تو رو بچاو کنه خاص طور پر اقوام ریزی که مطلب مثل آزرہ و ریسته بریزمو کسته ای گپ فهمیدو کسته بسیار بسیار کسته اهم است. خب دوباره کسته دنیا کسته اونمو طرف کسته درو مور دوباره کسته دنیا کسته درو فرگمنت میشه دوباره کسته دنیا کسته درو میده میشه از دیل ازی میده شدو بعضی اقوام زیر او موره بعض اقوام کسته بلی او مای مقصد از ماسته که بعض اقوام کسته توانایی و انرژیش کسته لوز منه منیز یک کلانترین لوزری که فیلال درو معلوم مشن ای کسته مطلب یوروپ است شما خودشم خبر استین یورپی ملک است د منیزی کسته یک کلان نقصان شکسته عربا کسته میتونه د منیزی کسته نقصان چیزا بال کنه دیپند مونه دیگه اگر ترکام استن کسته طاقت چیز زیاد شد منیزی کسته افغانم کسته میتونه منیزی کسته کمزور شنه ملیزی کر آزرہ اگر صحیح سوچ نکنه منیز کست آزرہ باز تاوان بال میتونه لیکن اگر سوچ کنه صحیح سوچ کنه او کست دمنی فایده مطلب خود ریسرجنسی آزرہ کست منیزی میشه اهمیت آزرہ کست زیاد میشه اهمیت آزرہ کست چی تیم زیاد میشه اهمیت آزرہ او تیم زیاد میشه که هیومن کپیتال خور کسته چرا آزرہ سرزمین شکسته د دیس چینی است لیکن از تمام کلانترین سرمایش اگر برای انسانی قوت خو کسته بله انسانی قوت خو کسته اگر بله زو کسته سرمایه کاری کنه آزرہ کسته صحیح تربیت کنه صحیح جای کسته دبلیش سرمایه کاری کنه صحیح چیزا کسته کنه او کسته زور میشه خودون چون خبر استین که دمنی فارسی یک مثال است که میگه یک مرد کاری به 100 مرد امروز راست مطلب یک لفظ کسته مطلب یک دن مردی که اهل کار است اهل چیز است کارآمد انسان است و از دادن انسانی دیگه کده زیادتر چیزا کسته مفیدتر است طاقت کسته زیادتر است اینجام کسته دزی دوری که موستی خالی سایزی آبادی مسئله نیست کوالیتی هیومن کپیتال تو کسته کوالیتی انسانای تو کسته کوالیتی کی شکل شرمیده اگر او کوالیتی افرادی قوت خور کسته آزرہ بلیش کار کنه اگونا کس زور چیزشنه آزرہ کسته دوباره میتونه از منیزی زوالی که داشتن از منیزی کسته قد خور کسته دوباره راست کنه اینمی کسته کلانترین پیغام بود ما کسته ویدیو نمیخوایم کسته دراز شونه ما خالی کسته میخواستم بگم که اموتر که روسھا و برطانیہ مات سمری زوینمی است اینج کسته بعضی اقوام بینفیشری بال شد از کسته فایده مند شد اونا کسته بال شد سر طاقت مات بعضی اقوام کسته اونا میده شد تایپای کسته شدن اینال کسته دوباره که دنیا درو فرگمنت میشه دوباره کسته دنیا کسته نو طاقتای که سر قوت مایه بعضی قوتا کسته درو طرف زوال موره دمنیزی کسته مو باید بیشنی سوچ کنی که خوب کارهایی که درو میشه ما تمامی گبار ما گفتن نتونستم چرا که ما نمیخوام تمام شمور کسته درد سر بدم دیگهش کسته انشالله دیگه تحلیلا را چرا که مور باید ریزه ټوکړه کنی دیگهش کسته دینوان مثال تینکرز وار که درو میچله یکی سیش است اور انشالله منی گو ویدیوی دیگه کسته ما گفتم چرا که نمیخوام دراز شنه دیگه منی ازی هر قومی که شیشت سوچ کنه که یار خو این دنیایی که درو تبدیل میشه و این تبدیلی کسته بسیار تیز است منی ازی کسته کی کدام قوتا لوز منه او میتونه در صورت فرد باشه یک گلگ افراد است که میتونه لوز کنه کدام مناطق کسته لوز منه کدام انسانی گروه ها کسته لوز منه کدام ملکار لوز منه کدام جغرافیکل ایریا کدام مردما کسته بینفیت منه کدام افرادی که کدام شعبه ها تعلق دارن کدام شعبه ها کسته چیزا منن کدام گروهی کاری کسته منن کدام منطقه منه کدام کشورها منه کدام جغرافیکل ایریا منه و چرا منه اگر تو بریزی کسته شیشتی سوچ کدی فکر کدی و بریزی کسته پلان کدی و بر مطابق ازو کسته مردمای کسته راهنمایی کدی و مردمای کسته گاید کدی و مردمای بلیش چیزکت یقین کو او قوما کسته قد خور کسته راست من هر قومایی که چمکورکی رفتن و انرژی و توانایی خود به 6 طاقت باشی د فالتو جای کسته زایکت
اونا کسته تی پایم شو، اونا کسته طرفی زوال موره. دوستا کسته ای تاپیک دوردراز استم، در نظر از ما لازمی است شما هم کسته گلوگ اوپینین دارین، شما هم کسته گلوگ نظر دارین، شما هم کسته اهل فکر استین، شما میتن سوال یا شما حتی میتونین قطگبای از ما کسته اختلاف کن، یک گلوگ کیسیش کسته شما بگین یار تو صحیح نموگی سر کسته ماستو کده یک بهتر اکسپلینیشن درو. ما کسته خوشحال میشم اگر بشنم، چای کسته سوال باشه، چای که اعتراض باشه، چای که مطابق آلترناتیو اکسپلینیشن باشه، هایپوتزیس باشه، یک نظر باشه، یک تشریح باشه، یک تجزیه باشه، هر چیز که باشه، ما خوشحال میشم که از شما رو کسته بشنوم. یک جهان تشکر.